آیا جمهوری اسلامی موفق خواهد شد گفتمان ملی‌گرایی که در حال حاضر گفتمان غالب و جاری در جامعه هست را به نفع خود مصادره کند و مجددا گفتمان اصلاح طلبی را عمومی کند؟ در حوزه رسانه و تولید آثار هنری ملی‌گرایان چه ضعف‌هایی دارند؟ اصلاح طلبان و چپ‌ها در 45 سال گذشته تولید فکر در راستای ایدئولوژی‌های خود داشتند. ملی‌گرایان و ایران دوستان چه کردند؟ آیا گفتمان ملی‌گرایی در برابر تفکرات چپ و اصلاح طلبی گفتمانی تازه و جوان است؟ این پرسش ها را با تعدادی از فعالین سیاسی در میان گذاشتم. بدانید و آگاه باشید. شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس هستید. نام این برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز کتایون هاشمی است که دبیر امور زنان در حزب ایران نوین. کتایون سومین دبیر هستی که عوض شدی، درسته؟ بله همینطوره. چرا اینقدر دبیر عوض میکنید؟ کلا ما معتقد هستیم در حزب که بهتره که افراد با توانایی‌های مختلف در قسمت‌های مختلف حزب جابجا بشن تا بتونن از اون تواناییشون استفاده کنن در قسمت‌های مختلف برای پیشبرد اهداف حزب کلا و در یک جا نشستن و کلا موندن توی قسمتمون رو حالا همیشه درست نمیدونیم. هر موقع که موقعیتش پیش بیاد جابجایی‌ها رو انجام میدیم بنا به نیاز. خیلی جابجایی دارید میکنید، خیلی پویا هستید، خیلی دنبال توانایی‌های خودتون هستید. اینو تیکه انداختم. آخه 3 تا دبیر در یک دفتر، اونم داخل 1 سال و نیم 2 سال عوض کردن. حالا خوبم هست که بعدش اینجوری سبب میشه که به میز و دفتر و امور و اینا زیاد چی نکنید، بیشتر دنبال فعالیت کردن و پویا بودن باشید. خیلی هم خوشخنده است. کتایون هاشمی، کتایون، آیا جمهوری اسلامی موفق خواهد شد گفتمان ملی‌گرایی که در حال حاضر گفتمان غالب و جاری در جامعه هست رو تغییر بده و به نفع خودش مصادره کنه و مجدد گفتمان اصلاح طلبی رو عمومی و بلند بکنه یا نه؟ ببینید، من فکر میکنم برای پاسخ دادن به این سوال باید 2 تا مفهوم رو تعریف بکنیم. اول اینکه مصادره چی هست، دوم اینکه ملی‌گرایی چی هست. حالا مصادره میتونه خیلی تعریف‌های مختلفی داشته باشه، خیلی افرادی هم بیان و دقیق‌تر تعریفش بکنن. ولی من وقتی کلمه رو میشنوم این تصور رو ازش دارم که یک چارچوب مفهومی ثابتی داریم با ارکان‌ها و عناصر اصلی که داخل اون چارچوب مفهوم رو در کنار هم تشکیل میدن و شخصی یا گروهی، رژیمی مثل جمهوری اسلامی میاد سعی میکنه اون جاهایی رو که غیر قابل انعطاف نگه داره و اون عناصری رو که میتونه تغییرش بده جعل کنه، اون عناصر اصلی رو تغییر بده و یک عناصر جعلی در جاش بشونه و در نهایت مفهوم مصادره شده رو تولید بکنه و اون رو به نام خودش بزنه و از اون برای اعتبار دادن به خودش و زدن طرف مقابل استفاده کنه. حالا جمهوری اسلامی در تاریخش کم این کار رو انجام نداده، ولی اگه بخوایم قضیه رو به ملی‌گرایی ربط بدیم بهترین مثالش اینه که خصوصا در نیمه اول شاید اون 45 سال اومده مفاهیم ملی نمایی از جمهوری اسلامی تولید کرده، نسخه های ملی نمایی از جمهوری اسلامی با هدف اینکه بیاد ملی‌گرایی رو مصادره کنه. مثالهاش مثلا پخش شدن به اصطلاح دستاوردهای نیروی برون مرزی و قدس سپاه پاسداران هست، با این ادبیات که مردم بیان در موردش احساس غرور بکنن، خوشحال بشن، اینو دستاورد ایران جا بزنه. ولی از سال 95 از 7 آبان و بعدش سال 96 از اون دوره مردم ایران که دارن آگاهتر میشن و میرن شعار ایران معبد ماست، کوروش پدر ماست میدن، نسخه واقعی ملی‌گرایی ارائه میشه که به خاطر نوع بروزی که در بیانش هست مصادره کردنش بعد این خیلی سخت است. بیشتر شعارهای ملی‌گرایانه‌ای که مردم میدن آلترناتیو سازه و مصادره کردن اون خیلی سخته.
خب نگاه کن مثلا کتایون، یه لحظه اجازه بده کتایون. خیلی خوبه از اینکه خیلی قدر و خیلی محکم حاضر شده. اولین مصاحبه است که من با کتایون دارم انجام میدم. اینکه دنبال تعاریف هستی، میگه تعریف ها باید مشخص بشه. خیلی خوبه از اینکه خیلی ریز نگاه میکنی و من هم بر این باور هستم که خیلی از تعاریف باید مشخص بشه. اصلا خیلی از تعاریف از نوع باید تعریف بشه و اینها. اما صحبتی که داری میکنی مثلا اون بحث اعتبار دادن و جعل اعتباری که جمهوری اسلامی که بله مثلا در همین سیرک انتخابات اخیر خب مسعود پوزیده اومد مثلا رنگ فیروزه‌ای که رنگ سلطنتی هست رو چی کرد، از واژگانی استفاده کرد که بوی ملی و ملی گرایی داشت و این نشون میداد که میخواد سوار موج ملی گرایی که کسانی که خواهان سرنگونی جمهوری اسلامی هستند جاری کردن در ایران و در خیابان‌های ایران، میخواد از این قضیه بهره برداری بکنه. اینها همه کاملا مشخصه. اما مثلا مثالی که میزنی، مثلا من منظورت رو متوجه شدم در مورد سپاه قدس که داریم، سپاه قدس که مثال زدی، اما مثال درستی نبود، چون که اون بحث سپاه قدس جمهوری اسلامی میخواد از اون حس حماسی و از اون تفکر حماسی و از اون پیشینه حماسی ملت ایران جمهوری اسلامی میخواد برای سپاه قدس میخواست بهره بگیره، اما نتونست، موفق نشد، به خاطر اینکه سپاه قدس خب یک سازمان تروریستی است و هیچ ربطی به فرهنگ ایران نداره. فرهنگ ایران فرهنگ تروریستی نیست. متوجه منظورت شدم، بدون تردید مخاطب ها هم متوجه منظورت شدن که از چه زاویه‌ای میخوای وارد بشی. اما تمام صحبت هایی که داری میکنی برای داخل کتاب و مجلات و نمیدونم دروس دانشگاهی خوبه. واسه من کف خیابون، واسه من مردم عادی صحبت کن. آیا جمهوری اسلامی با کارهایی که حداقل در این یک ماه گذشته، در این چند هفته گذشته با روی کار اومدن مسعود پوزیده پیش گرفته، در نمیدونم سوشال مدیا به شکلی دیگر داره وارد میشه؟ خب در چند سال گذشته دیدیم که اصلاح طلبها هیچ گونه فعالیتی نداشتن، یا اگه فعالیت داشتن فعالیتشون خیلی کم بود. در هفته‌های گذشته میبینیم که در مدیای غرب بازوهای اصلاح طلبی که خیلی هم زیاد هستن، عواملی که تربیت کردن، تزریق کردن در مدیای غرب، اونها فعال شدن، اومدن دارن تولید محتوا میکنن، تولید گفتمان دوباره دارن میکنن. حتی در خیلی جاها بچه‌هایی که یا افرادی که تفکرات ملی و پادشاهی دارن و بیرون از ایران هستن رو به برنامه‌های خودشون دعوت میکنن که بتونن عوام فریبی کنن، اینگونه بتونن اعتماد سازی بکنن و بتونن اون تفکرات خودشون رو تزریق کنن. از این زاویه با من صحبت کنن. آقا صحبت‌هایی که داری میکنه خیلی خوشگله، منم خیلی به صحبت‌هات باور دارم، اما واسه داخل کتاب خوبه. برای مردم کف خیابون حرف بزن لطفاً، میشنوم. ببینید، من فکر میکنم که اگر خودتون وقتی دارید میگید مردم کف خیابون، اگر مردم کف خیابون، خب مردم ایران هستن دیگه، اگر تحت تاثیر این موج فیکی که جمهوری اسلامی داره ایجاد میکنه قرار میگرفتن، فی‌الواقع کف خیابون نبودن. اگر اکثریتشون قرار میگرفتن، آمار مشارکت در سیرک انتخابات جمهوری اسلامی اینقدر پایین در نمی اومد که چقدر هم در موردش صحبت شد، هم در فضای واقعی ایران و در فضای مجازی، در مورد اینکه حتی ارقامی که به دست اومده ضریب 3 بوده. پس در واقع در همه اینها در امتداد همون صحبت اولیه من هست، یعنی مصادره کردن ملیگرایی انجام می شده، ولی الان همینجوری نیستش که جمهوری اسلامی تلاش نمیکنه که مصادره بکنه، تلاش میکنه ولی تلاشاش موثر نیست. اگر بود مردم در سال 1401 کف خیابون نبودن، الان مفهوم انقلاب ملی وجود نداشت، الان همونطور که گفتم آمار مشارکت اونقدر پایین نبود. پس تلاش هست، ولی به همون قدری که در گذشته نتیجه داشتن میگرفتن دیگه نمیتونن بگیرن، به 2 دلیل. همین که مردم دارن آگاه تر میشن و همین که روی اون مفهوم هویت ملی و ایرانی نورافکنی الان گرفته شده، حالا به واسطه عوامل مختلف. هم به اون دلیل و هم به دلیل تکراری بودن اون گفتمانی که از طریق اون نسخه های ملی نمایی جمهوری اسلامی میخواد جا زده بشه، که خیلی هم به خوبی اشاره کردین. قضیه سپاه پاسداران هم یکیشه، هیچ ربطی به ایران نداره، حتی اسم ایران در اسم سپاه وجود نداره. و خیلی چیزهای دیگر ایران در اون ارکان و در اون چارچوب جمهوری اسلامی وجود نداره. نگاه کن، اول که بگم آفرین به جون، چقدر خوب داری صحبت میکنی، چقدر قدر قشنگ داری صحبت میکنی. حامد شیبانی چیکار داری میکنی؟ هرچی نخبه است رو قشنگ داره برمیداره، جذب ایران نوین میکنه. دارم لذت میبرم از اون فن بیانت، خیلی خوب داری صحبت میکنی، باریکلا. ولی خب بذار یکم بود وارد اون روی محمد تنگستانی رو بذاره کم بیارم واسه جلو. نگاه کن کتایون، کف خیابون بودن مردم، بله مردم کف خیابون هستن،
تفکرات ملی و ملیگرایی دارن، نسل زد تفکرات ملیگرایی داره، دنبال هویت ملی خودشه، ولی نگه داشتن این تفکر و نگه داشتن این فریادها و این خواستها لازمش تولید فرهنگ و کالای فرهنگیه. در 45 سال گذشته تفکرات چپ و اصلاح طلبها در زیر پرچم جمهوری اسلامی تولید فکر کردن، تولید کتاب کردن، تولید موسیقی کردن، تولید آثار هنری کردن، کالای فرهنگی تولید کردن. خب الان ما ملیگرایان چه چیزی، چه کالای فرهنگی داریم واسه اون جوون نسل زد داریم تولید میکنیم که بهش بگیم که آقا ما همه یک ملتیم و اینم کالای فرهنگی. آقا بارها گفتم اون جوونی که میاد کف خیابون فریاد میزنه رضا شاه روحت شاد، شاهزاده رضا پهلوی رو فریاد میزنه، داره میره داخل خونهش فیلم ساخته شده توسط جمهوری اسلامی داره نگاه میکنه، تئاتر ساخته شده مجوز گرفته جمهوری اسلامی داره میره تماشا میکنه، داره کتابی رو میخونه که یا ایدئولوژی چپ اون رو نوشته یا اینکه تفکرات اصلاح طلبی اون رو نگارش کرده. الان چه کالای فرهنگی داریم؟ خب این سوال خیلی خوبیه و برای پاسخ به اون باید ببینیم که ملیگراها چه ارزش‌هایی دارن، چه آرمان‌هایی دارن، روی چه اصلی سوارن تا بیایم بتونیم صحبت کنیم در مورد اینکه توی هنر یا توی رسانه به چه تیپ چیزهایی ملیگراها نیاز دارن، چقدرش رو تونستن به دست بیارن و چقدرش رو هنوز جا داره که بتونن روش کار بکنن. ببینید من فکر میکنم شما هم شاید با من موافق باشین که ما اگر ملیگراها رو اندکی محافظه کار تعریف بکنیم، منظورم از محافظه کار هم مذهبی اصلا نیست، چون گاهی وقتا دیدم که این کلمه به اون عنوان استفاده میشه. منظورمون حافظ یک سری ارزش‌هایی در ارتباط با فرهنگ ایران، منافع ملی ایران، پیوستگی تاریخی ایران، نمادهای ایرانی و چیزهای این چنینی هست که داخل اون پیوستگی تاریخی یکی از مهمترین عناصر هم خب همون عنصر نهاد پادشاهی هستش. حالا مدیا و رسانه‌ای که در واقع در بحبوحای اون تلاش جمهوری اسلامی برای ادامه دادن مسیری که از 45 سال پیش آغاز کرده اومد و نورافکن انداخت روی این مفاهیم توی یک رسانه و به یاد مردم آورد در واقع ارزش‌های ملی‌گرایانه رو، فکر می‌کنم همه توافق داریم که رسانه من و تو بودش که خب طبیعتاً فقدانش هم خیلی احساس می‌شد. یعنی اگر بخوایم صحبت کنیم در مورد اینکه موثر بود یا نبود، میتونیم بگیم که قطعاً، چون موقع فقدانش در زمانی که نبود دیدیم که چقدر در نبودش خب شاید گفتمان ملی‌گرایی و ترویجش آسیب دید. حالا این کاری که انجام شده بود و امیدوارم که بر هم بگردن، با قدرت به صحنه برگردن، ولی اگر صحبت در مورد اینه که چرا ملیگرایان به اون قدری که اصلاح طلبها و نیروهای چپ جهانی حامی اصلاح طلبی یا حامی گفتمان جمهوری اسلامی در اون قدر در صحنه حاضر نبودن که اینا بودن و شاید به عنوان طرف ملیگرایی و گفتمانش تعبیر بشه، این نکته رو من میخوام خیلی بهش حتی تاکید میخوام بکنم. این هم بازه زمانی فعالیت و منابع هست، منابعی که چپ جهانی داشته و الان هم داره، منابعی که اصلاح طلبی داشته، قابل مقایسه با منابعی نیستش که همین الان و طی چند سال گذشته که پایگاه اجتماعی پیدا کرده ملیگرایی در دسترس بوده. یعنی منابع قابل مقایسه نیستن. اونها حکومت مستقر داشتن، دارن، منابع مالی داشتن، حمایت جهانی داشتن و همین چیزهایی که میدونیم. آیا ممکن هستش که طی 8 سال گذشته، حالا من تقریبا سال 95 96 بگیرین 8 سال میشه دیگه، 7 8 سال، طی 8 سال گذشته آیا میتونستیم ما مدیا یا بنیادهای هنری و چیزهای مشابهی رو ایجاد بکنیم که قابل رقابت باشه از نظر ابعاد، نه لزوما از لحاظ تاثیر، ولی از لحاظ ابعاد و مقیاس با چیزهایی که اینا داشتن؟ خب طبیعتا نه و این میشه یک انتظار خیلی بیش از حد. ولی به نظر من حتی در فقدان اینها هم گفتمان ملیگرایی و رشد و گسترشش بد کار نکرده. حالا اگه سوالتون اینه که برای بعد از این چه کار باید بکنیم، من فکر میکنم که شاید جای یک رسانه‌ای که فقط پیگیر و دنبال کننده در واقع جنبش ملیگرایانه باشه خیلی جاش خالیه. مثلا من یادمه که در دورانی که
سیرک انتخابات در جریان بود، گروه‌های ملی‌گرا می‌رفتن و کمپین شرمساری ایجاد می‌کردن، ولی ما اینها رو به شکل جسته و گریخته توی در واقع کانال‌های تلگرامی یا صفحه‌های اینستاگرامی مجزا از هم می‌دیدیم. اگر همه اینا بیاد و متمرکز بشه توی یک رسانه‌ای که کارش فقط اینه، فقط حمایت از انقلاب ملیه، خب این طبیعتاً یک قدم خیلی بزرگی خواهد بود در این راستا. خب نگاه کن کاترین، اولا حرف تو دهن من نذار که برگشتی گفتی که حتما با من موافق هستی سر اون اصطلاح محافظه‌کار بودن ملی‌گرایان که بعد معنی محافظه‌کاری رو گفتی. باید موافق هستم، اما نه در مورد واژه محافظه‌کاری. من به جای واژه محافظه‌کاری میگم پاسدار، میگم ملی‌گرایان پاسدار ارزش‌های ایران و ایرانیان بودن در چند دهه گذشته. بعدم فقط ما به رسانه نیاز نداریم، ما به شهروند نیاز داریم، ما به هنرمند نیاز داریم، به نویسنده ملی‌گرا نیاز داریم، به موزیسین ملی‌گرا نیاز داریم، به فیلمساز، به بازیگر ملی‌گرا نیاز داریم، به خیلی چیزها نیاز داریم که تفکرات ملی و ملی‌گرایی رو بتونیم جاری بکنیم، عمومی‌تر بکنیم و بتونیم تولید کالای هنری بکنیم. و از اون مهمتر قرارم نیست همه هنرمند و نویسنده و اینها باشن. ما نیاز به مخاطب ملی‌گرا داریم، نیاز به مخاطبی داریم که این کالای فرهنگی رو بتونه داشته باشه. الان سوالی که ازت دارم که در راستای ادامه صحبتت بود، آقا داخل 45 سال گذشته ملی‌گرایان چی کار کردند؟ خب داخل صحبتایی که کردی فقط مثلا از شبکه من و تو اسم آوردی. بله، منم با شما کاملا موافقم که شبکه من و تو یکی از مهمترین کالاهای فرهنگی، فکری و تاریخی بود که یعنی اون تولیدات شبکه من و تو که در 45 سال گذشته وجود داشته، در این 14 سالی که فعالیت کردن که باز هم دارن باز میگردند فعالیت کردن و خیلی هم خوب فعالیت کردن. ما فقط به رسانه که نیاز نداریم، خیلی چیزهای دیگه هم داریم در حوزه هنر، در حوزه نویسندگی که رشته تحصیلی خودت هم بوده. در این حوزه چه کار کردن ملی‌گرایان؟ خب ببینید، ملی‌گرایان تا قبل از سال 95 اون پایگاه مردمی رو که الان داشتن نداشتن. آخه فقط بحث پایگاه مردمی نیست. خیلی وقتها از ما پایگاه مردمی نداریم، اما میایم یک سری چیزها رو ذخیره میکنیم برای زمانی که پایگاه مردمی پیدا بکنیم. آیا اون اتفاق افتاده یا نیفتاده؟ ببینید، شاید در عرصه هنر و همه اون چیزهایی که گفتین به اون شکل نمیتونیم بگیم حتما افتاده، یعنی باید نفسمون رو قبول کنیم که بتونیم رفعش بکنیم. نیفتاده، ولی این که بگیم که ملی‌گرایان کاری نکردن برای اینکه زمانی که وقتش رسید و پایگاه مردمی تشکیل شد بتونن شروع کنن و یک سری نهادهایی رو حالا ایجاد کنن یا رسانه‌هایی رو ایجاد کنن فقط برای ترویج گفتمانشون. در طول 45 سال گذشته چهره‌های ملی‌گرا همیشه بودن، حتی قبل اونم بودن. افراد بودن، شخصی مثلا مثل فریدون فرخزاد بود مثلا. حالا شما هم میتونید نام ببرین چهره‌های ملی‌گرای دیگه که نگهدارنده مشعلی بودن که اگر اون رو نگه نمی‌داشتن الان همین افرادی که در واقع در تاریکی که توش گیر افتادیم الان همه نوک کوه رو نگاه میکنن و اون مشعل رو پیدا میکنن و حلقه دور اون مشعل که در اثر استمرار و تداوم در طی این سال‌ها ایجاد شده در حال گسترش و بزرگ شدنه. من این رو خودم یک دستاورد خیلی مهمه در واقع گروه‌های ملی‌گرا میدونم توی 45 سال گذشته. ناکن کاملا باید موافقم، اما دستاورد نیست. اون سرمایه مثلا افرادی مثل فریدون فرخزاد و دیگرانی که حالا باز برای یک جامعه 90 میلیونی 1-2 نفر یا نهایتش 10-15 نفر اصلا قابل قیاس با اون تولیداتی که اصلاح طلب‌ها و چپ‌ها داشتن نیست. ولی خب این دستاورد نیست، اینا سرمایه‌های تفکرات ملی ایرانیان بودند، نه دستاورد اون کالای فرهنگی تعریف میشه. سوال آخری که ازت دارم اینه که آیا گفتمان ملی‌گرایی در برابر تفکرات چپ و اصلاح طلبی گفتمانی تازه و جوان است یا خیر؟ ببینین، اول در پاسخ به اون صحبتی که پیش از این گفتیم میگم حاضر جوابا، میبینی ولکن نیست، بگو برو. ببینین این خیلی نکته مهمیه. یه حالت اینه که شما وقتی دو تا چیز رو بر مقابل هم قرار میدین ابعاد و مقیاسشون و حجمشون رو بسنجین. اینکه خب اصلاح طلب‌ها در طی این سال‌ها خیلی از محصولات تولید کردن، ولی آیا مؤثر بوده؟ محصول مؤثر بوده؟ اگر مؤثر بود که ما الان به این نقطه نمی‌رسیدیم. ولی خب به هر حال نگاه کن کاترین، برای خودشون مؤثر بوده، تونستن چند دهه عوام فریبی بکنند.
ببینین دلیل اینکه این داستان چند دهه طول کشیده، البته من اصلا انکار نمیکنم این رو که اصلاح طلبها یه کارایی کردن و یه دم گولشون رو خوردن، کی میتونه اینو انکار بکنه، ولی دلیل اینکه چند دهه طول کشیده یک مقدارش هم در واقع نتیجه طبیعی این مسئله است که وقتی یک چیزی پا میگیره یه مدت موجهایی از خودش ساطع میکنه. شما حتی اگر یک سنگ رو داخل یک برکه بندازین، در نتیجه طبیعی برخورد اون سنگ به سطح آب یک سری دایره های ایجاد میشه که به مرور حالا اگه تقویت بشه میمونه، اگر موفق نباشه که کلا از بین میره. این اتفاقیه که الان برای اصلاح طلبی دست کم داره میفته و فکر میکنم در ادامه همین صحبت همون هم بشه نتیجه، یعنی گرفت نتیجه طبیعی از این صحبت ها گرفتش که این گفتمان تازه‌ای هست ولی جوان نیست، یعنی پیر هست، سن داره، قدمت داره، قدمتی به گستردگی قدمت تاریخی ایران داره قطعا، ولی به شکلی که الان داره مطرح میشه، به شکل بازخوانی مجدد اون دو دوره پهلوی و استفاده از اون، تطبیق دادن اون با نیازهایی که الان ایرانی ها پیدا کردن و به قولی رستاخیز یک سری از اون مفاهیم برای اینکه انقلاب ملی پشتوانه پیدا بکنه و به نتیجه برسه از طریق ملیگرایی. بله، این یک بحث نسبتا جدیدیه که من فکر میکنم شاید همون 7 آبان 95 رو به عنوان اون نقطه عطفی بدونیم که خب این جریان شکل تازه‌ای پیدا کرد و رشد پیدا کرد. یک مسئله دیگه هم میخوام بگم قبل از اینکه یادم بره، در مورد استفاده از کلمه محافظه‌کاری هست. من موافقم که شما از کلمه پاسداشت استفاده میکنید، ولی چرا میگم پاسدار استفاده کردم من. داره، بله. حالا ولی چرا محافظه‌کاری رو استفاده میکنیم؟ چون گاهی وقتا وقتی اینو استفاده نمی‌کنیم نمیتونیم خودمون رو شاید در تقابل با گروه‌های خیلی چپ رادیکال که اتفاقا حمایت جهانی هم دارن، هدف در واقع از استفاده از اون کلمه استفاده استراتژیک هست که در واقع در جاهایی که لازمه باهاشون تقابل پیدا بکنیم بتونیم اون مرزها رو مشخص کنیم. ولی فکر میکنم که داریم در مورد یک مفهوم مشخص صحبت میکنیم، اما اگه میخوایم تقابلی داشته باشیم، قبل از اینکه بخوایم تقابلی جهانی داشته باشیم، اول بیایم تقابلی با دشمن داخلیمون که جمهوری اسلامی داشته باشیم. به عنوان مثال اونها هم اومدن واژه پاسدار رو به نفع خودشون مصادره کردن. در امروز یعنی هر کس که کلمه پاسدار رو بشنوه یک تصویر کثیف چرکو یقه نمیدونم چرک جوراب بوگندو و اینا تو ذهنش میاد، در حالی که وقتی که وارد ادبیات کلاسیک میشیم، وقتی که به واژه پاسدار میرسیم میبینیم چقدر این واژه زیباست، چقدر این واژه موسیقی قشنگی داره. اگر قرار مقابله‌ای بکنیم، اول بیایم با دشمن داخلی مقابله کنیم. وقتی کشورمون رو پاکیزه کردیم، از سیاهی و نکبت و دیکتاتوری خالیش کردیم، بعد اون موقع بله میتونیم با جهان و چپ جهانی هم که گفتمان رسانه‌های بزرگ دستشون هستن با اونها هم میتونیم مبارزه کنیم. هنوز خونه رو تمیز نکردن، نمیتونیم بریم داخل کوچه شروع کنیم کوچه رو تمیز کردن. 1 دقیقه صحبت پایانیت رو میتونی هم در مورد اون دفتر امور زنان در حزب ایران نوین صحبت بکنی اگه دوست داری، یا اینکه بخوای در مورد همین موضوعی که صحبت کردیم 1 دقیقه و نیم میتونی صحبت پایانیت رو در مورد هر کدوم از اینا خاصی داشته باشی. خب فکر میکنم که میخوام بیارمش روی همون مسئله مصادره که از اون شروع کردیم. ببینین، درسته که جمهوری اسلامی اومده حتی کلمه پاسدار رو مصادره کرده، ولی یکی از وظایف ملیگرایان بازپس گرفتن مفاهیم مصادره شده و نه حتی بازپس گرفتنش، از نوع تعریف کردنش به شکل درست و دقیقش هست. در مورد همون سپاه پاسداران فکر میکنم چند وقت پیش بود که حزب ایران نوین یک سند راهبردی ارائه داد در اتحادیه اروپا بود که در اون دقیقاً توضیح داد که چرا سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در واقع یک نهاد تروریستی، یک نهاد و ارگان دولت ملت ایران نیست. این یک تلاشی بود برای بازپسگیری مفاهیم و باز تعریف درست اینا. حالا اگر رفتش بدم به دفتر امور زنان، این طبیعتاً یکی از کارهایی هست که در دفتر امور زنان هم انجام میشه، چون اگر دقت کرده باشین فمینیسم معتدل، فمینیسم جدید، حالا میگن پروگرسیو ولی شاید رگرسیو کلمه درست تری باشه برای توضیحش،
در واقع به یک حالت به جای دفاع از حقوق زنان تبدیل به یک حالت مرد ستیزی شده و طبیعتا در پروژه های کوتاه مدت، میان مدت و کلا پروژه هایی که برای دفتر تعریف میشه ما این رو هم در نظر میگیریم که مفاهیم رو باز تعریف کنیم و اینکه در نهایت مثل همیشه نور بر تاریکی پیروز هست. من سپاسگزارم از دعوت شما. سپاسگزار از من نباش، من وظیفه‌مو دارم انجام میدم. بیا یاد بگیریم که هر کس وظیفه‌شو انجام میده ازش تشکر نکنیم. چه نیازی به تشکر هست؟ من وظیفه‌م برنامه‌سازی، مصاحبه کردن، اطلاع رسانی کردنه که دارم کارمو انجام میدم دیگه. تشکر واسه چی داری میکنی؟ تشکر واسه این میکنی که وظیفه‌مو درست دارم انجام میدم یا نه؟ ملت، من نقد میکنم و بر این باور هستم که ما با نقد کردن است که میتونیم فردای کشورمون رو بسازیم. تلاش میکنم در این نقد کردن ها تولید گفتمان بکنم، تلاش میکنم در ذهنتون جرقه ایجاد بکنم. خیلی وقتها میتونید با من مخالف باشید اما فوش ندید، بیاید به اون مخالفت فکر بکنید، سری نیاد اظهار نظر بکنید، تحقیق بکنید، مطالعه بکنید. برای اظهار نظر کردن ما نیاز به مطالعه داریم، واسه اظهار نظر کردن نیاز به پژوهش داریم، نیاز به آگاهی داریم و با آگاهی است که میتونیم فردای ایرانمون رو بسازیم. بعد کتایون، بدون تردید ایران و جامعه ایران به نسل ما که فکر کنم دهه 60 هم هستی شما افتخار میکنه. من به شخص این که باهات مصاحبه کردم افتخار میکنم. خیلی خوشگل صحبت کردی، خیلی اعتماد به نفس داری، فن بیان خیلی زیبایی داری. امیدوارم باز هم مهمان برنامه هام باشی. جگرگوشم، خیلی عالی صحبت کردی، حال کردم از نحوه بیانت و صحبت کردنت. و ملت، روزنامه نگارها از تمام مسائل زندگی شما خبر ندارن. در نتیجه وقتی قراره کسی باهاتون مصاحبه کنه، لابلای صحبتاتون نیایید بهش بگید که قبل از مصاحبه نیاد آره میدونی که همسرم تازه موو کرده. نه عزیز من، یه روزنامه نگار نمیدونه همسرتون تازه موو کرده. من از زندگی شخصی شما اطلاع ندارم، من از زندگی شخصی شما خبر ندارم. ملت، الان تیکه انداختم به خود کتایون. و در پایان این سندم باز استفاده کردی. کلا ایران نوین واژه سند رو دوست داره دیگه، اصلا همه چیزو سند میبینه. اصلا همه‌شون دارید از واژه، الان تو چند روز گذشته 2 تا 3 تا مصاحبه با بچه‌های ایران نوین داشتم، همه سند. آقا سند خیلی خوشگله، اصلا سند رو میایم سندش رو میزنیم به اسم حزب ایران نوین. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن و از مجله تصویری سینماریکس حمایت مالی بکنن. مجله تصویری سینماریکس با حمایت‌های مالی شماست که میتونه تداوم داشته باشه. من تلاش میکنم صدای بدون سانسور، صدای مستقل و صدای پرروی شما باشم. شما هم تلاش بکنید که اسپانسر من باشید، حامی من باشید. در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید، جدا از اینکه لایک میکنید و کامنت میذارید و اینجور چیزها. و اما در پایان، ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.